خیلی از ما حیوان خونگیمون رو فقط نگه نمی‌داریم. باش زندگی می‌کنیم. باش آروم میشیم. برای همین وقتی از دستش میدیم ما فقط غمگین نمیشیم. یه بخش از سکوت امن زندگیمون رو از دست میدیم. و نکته تاریکش اونجاییه که خیلی وقتا جدا از درد و غم از دست دادن حیوان خونگیمون، برخورد بقیه و درک نکردنشون خیلی دردناکتر میشه برام. این که میشنوی یکی میگه مگه نمیدونستی چقدر زنده میمونه؟ خب یکی دیگه بگیر. کاش یه نژاد دیگه میگرفتی که عمرش بیشتر باشه. تو این قسمت میخوام در این مورد صحبت کنم که وقتی کسی حیوان خونگیش از دنیا میره، ما چطور باید با اون شخص رفتار کنیم. از نظر روانشناسی، رابطه آدما با حیوان خونگی دقیقاً همون مدل دلبستگیه که در رابطه انسان‌ها دیده میشه. یعنی امنیت، محبت، آرامش و حتی حمایت عاطفی. ما اغلب نمیفهمیم که اون دوست وفادار برای صاحبش فقط یه حیوان ساده نبوده، یه همراه بوده. گاهی آدم مشکلاتی داشته که به کسی نمیگفته، ولی کنار حیوان خونگیش گریه کرده، کنارش آروم شده. خیلی وقتا حتی حیوانات جوری درکمون میکنن که از توان خیلی از انسانها خارجه. پس قدم اول اینه که از جمله‌های اشتباه استفاده نکنیم. مثلا نگیم حالا یکی دیگه بگیر. مثل این میمونه که کسی دوست صمیمیش رو از دست بده و بعد بهش بگی چیزی نشده که برو با یکی دیگه دوست شو. یا اینکه بگی حیوان دیگه خیلی داری بزرگش میکنی. این جمله ها حس تخریب و بی‌احترامی ایجاد میکنن. نه تنها کمکی نمیکنن، حتی سوگ رو طولانی تر هم میکنن. گاهی فقط یه جمله ساده هم کافیه. متاسفم که این اتفاق افتاد. میدونم چقدر دلت براش تنگ شده. ما هم دلمون براش تنگ میشه. تو خیلی صاحب خوبی بودی براش. دقت کردی؟ ما لازم نیست راه حل بدیم. لازم نیست نصیحت کنیم. فقط باید فضای حرف زدن بدیم و سعی کنیم درک کنیم. بدترین لحظه برای صاحب حیوان زمانی که بفهمه تنها داره سوگواری میکنه. وقتی دیگران نمیفهمن سوگواری سنگین‌تر میشه، چون همراهی وجود نداره. پس وظیفه ما اینه که همراهی کنیم، نه تحلیل. روانشناسا تاکید میکنن که سوگ حیوان دقیقاً همون مراحل سوگ انسان رو داره. انکار، خشم، احساس گناه، افسردگی و در آخر پذیرش. ما نمیتونیم این مراحل رو کوتاه کنیم. فقط میتونیم همراهش باشیم تا آسونتر رد بشه. وقتی حیوان کسی میمیره، بهترین کار اینه که بهش فرصت بدیم احساس کنه تنها نیست. یه جمله، یه پیام، حتی یه دلنباهاته میتونه به اندازه ماها درمان اثر بذاره. بعضی دردها حل نمیشن، اما قابل فهمن. و همین فهمیدن خودش آرامش میاره. خلاصه اگر یه روز دیدید کسی حیوانش رو از دست داده، فقط یادتون باشه. برای شما شاید یه حیوان ساده باشه، اما برای اون شخص قضیه کاملا متفاوته و اون یکی از عزیزترین های زندگیش رو از دست داده. پس به همون اندازه‌ای که برای مرگ یک انسان احترام قائلیم، سعی کنیم به اون شخص هم احترام بذاریم و درکش کنیم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم از این قسمت پادکست لذت برده باشید. حتما به کانالم سر بزنید، پادکست‌های دیگرم گوش بدین و اگر خوشتون اومد باعث افتخاره که منو دنبال کنید.